سلام، من نیکی نجفی هستم، دانشجوی دانشگاه UBC در ونکوور. امروز میخوام درباره تکنیک های سرفه کردن و تخلیه ترشحات ریوی با شما صحبت کنم. توی این برنامه هدف من این هستش که این تکنیک ها رو به شما به صورت صحیح آموزش بدم تا شما اینا رو یاد بگیرین. اگه در آخر این برنامه حس کردین که باز هم لازم دارین چند بار این ویدیو رو نگاه بکنین تا تکنیک ها رو به خوبی یاد بگیرین، لطفاً این کار رو انجام بدین و ویدیوها رو دوباره از اول نگاه کنین. سیگار کشیدن از جمله عواملی هستش که باعث میشه راههای تنفسی ما تحریک بشه و بیشتر ترشحات مخاطی و یا خلط تولید بکنه. در کل بدن ما این ترشحات مخاطی رو تولید میکنه تا ما بهتر بتونیم نفس بکشیم. یعنی سعی میکنه که اون راههای تنفسی رو مرطوب نگه داره و از ورود باکتریا جلوگیری کنه. با وجود این ترشحات بعضی موقعی که توی ریه میمونن باعث تنگی نفس میشه و تنفس کردن رو برای ما مشکل میکنه و حتی ممکنه موجب عفونت هم بشه. به همین دلیل یاد گرفتن تکنیک سرفه کنترل شده و یا هافینگ بسیار کمک میکنه که این ترشحات رو از ریه ها خارج کرده و باعث بشه که شما بهتر تنفس بکنین. برای شروع یه جای راحتی بشینین. پاهای خودتون رو محکم روی زمین بذارین. یه ذره بدن خودتون یعنی سر خودتون رو یه ذره به سمت جلو خم بکنین. یه نفس عمیق بکشین ولی به طوری که شکمتون به سمت جلو بیاد و موقع بازدم عضلات شکم خودتون رو رها کنین. به این میگن تنفس دیافراگمی. شما همچنین میتونین از روش تنفس با لب‌های جمع شده هم استفاده بکنین. این به این صورته که دمو از طریق بینی و بازدمو از طریق دهان به صورت لب‌های جمع شده، اینه که دارین یه شمی رو فوت میکنین انجام بدین. بعد از اینکه تکنیک تنفسی خودتون رو انتخاب کردین، تکنیک تنفسی از راه لب‌های جمع شده و یا تنفس دیافراگمی 3 بار به این روش تنفس بکنید. دفعه 4 نفس خودتون رو تو بکشید و به مدت 3 ثانیه اون رو نگه دارید. سپس 2 بار روی دستمال سرفه کنید. حس کنید که عضلات شکمتون به سمت ریه هاتون فشار میاره. سرفه اول باعث میشه که خلط به سمت بالا حرکت کنه و سرفه دوم باعث میشه که خلط از ریه های شما خارج بشه. شما میتونین به جای سرفه کردن 2 بار پشت سر هم از یه روش دیگه هم استفاده کنین که اسمش هافینگه. تو این روش یه سرفه‌های ملایم‌تری انجام میدین به صورتی که شما دهانتون رو کمی باز نگه میدارین و 3 بار نفس خودتون رو بیرون میدین. عین اینکه روی یه شیشه دارین ها میکنین. استراحت کنین بعدش، ولی اگه دوباره حس کردین که لازمه این کار رو دوباره انجام بدین، لطفاً این کار رو انجام بدین. همیشه به یاد داشته باشین که سرفه‌هاتون رو روی یه دستمال انجام بدین که بتونین مقدار اونو، رنگ اونو چک کنین. هر گونه افزایشی توی مقدار خلط و یا رنگ اون، اگه رنگش به زرد و یا سبز تغییر کرد، میتونه نشونه عفونت باشه. شما باید بلافاصله با تیم مراقبتی خودتون تماس بگیرین و در جریان بذارین اونا رو. یادتون باشه که هیچ وقت خلط خودتون رو فرو و یا قورت ندین. اگه حس میکنین که تکنیک سرفه و یا هافینگ براتون مشکله و نمیتونین ترشحاتتون رو به راحتی تخلیه بکنین از ریه هاتون، سعی کنین در طول روز آب بیشتری مصرف بکنین. این باعث میشه که اون ترشحات ضخیم ریه شما رقیق بشه و راحت‌تر از ریه هاتون خارج بشه. ورزش منظم، تغذیه مناسب، استفاده از داروهای استنشاقی باعث میشه که تخلیه خلط رو از ریه های شما آسان‌تر بکنه. اگه هنوز هم تخلیه کردن ترشحات ریوی برای شما مشکله، میتونین از یه سری دستگاه‌ها که راههای تنفسی شما رو به ارتعاش در میاره استفاده کنین. شما میتونین این دستگاه‌ها رو از داروخونه‌های محلی خودتون و یا شرکت‌های تولید کننده دستگاه تنفسی پیدا بکنین. ولی بهتره قبل از این کار با دکتر خودتون، با داروساز و یا فیزیوتراپیست خودتون مشورت بکنین. این دستگاه‌ها باعث میشه که راههای تنفسی شما به ارتعاش در اومده و خلط‌ها راحت‌تر از دیواره ریه هاتون جدا بشن. روش دیگه اسمش هست سیکل تنفسی با تخلیه وضعیتی که شما میتونین درباره‌اش از دکتر خودتون بپرسین. پیش از پایان توصیه میشه که این ویدیو رو لطفاً چند بار مشاهده کنین تا تکنیک‌ها رو به خوبی یاد بگیرین. 3 نکته درباره این ویدیو که میخوام با شما مرور کنم شامل اینه که ترشحات ریوی و خلط باید از ریه‌های شما خارج بشه. دوم این که شما میتونین
روش هافینگ و یا سرفه کردن رو استفاده کنین تا این ترشحات رو از ریتون خارج بکنین. و سوم اینکه با هر مشکلی اگه مواجه بودین درباره این روش‌ها، لطفاً از پزشک و یا تیم مراقبتی خودتون درباره روش‌های دیگه پرسجو کنین. ممنون که با من بودین. شاد و سرزنده باشین.